انسان نمی بیند که ما او را از نطفه‌ای خلق کردیم و اکنون او تبدیل به یک دشمن آشکار شده است؟ این انسان نادان در حالی که آفرینش خود را فراموش کرده برای ما مثل میزند و میگوید این استخوان‌های پوسیده را چه کسی زنده می کند؟ بگو آن را زنده می کند همان کسی که اول بار خلقشان کرده و او بر هر خلقتی آگاه است. همان کسی که از درخت سبز آتشی برای شما قرار داده و شما به وسیله آن آتش می افروزید. آیا کسی که آسمانها و زمین را خلق کرده توانایی آن را ندارد تا مثل چیزهایی را که آفریده دوباره خلق کند؟ آری، قطعا می تواند، زیرا او آفریننده‌ای داناست.